أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وصلى الله على رسول خير خلقه وعلى جميع الأنبياء والمرسلين. 391 از نامه‌های معظم ذات رب العالمین جل عظمته اسم معظم زیناست و البته زینا به اصطلاحات گرامری و بلاغتی صیغه متکلم مع الغیر و از صفات فعلی رب العالمین است، به معنای زینت دادن و زینت بخشیدن است، آرایش گفته میشه. الله جل جلاله به این اسم و وصف معظمه فعلی رب العالمین از اقسام زینت ها و آرایش های مشروع البته برای انسان ها عنایت فرموده است. از جمله ای که این وصف معظمه در قرآن عظیم شان آمده است، در آیه مبارکه 5 سورت الملک پاره 29 قسم نمونه چنین بیان رفته است: ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. الله جل جلاله می فرماید که ما مزین ساختیم آسمان ها را، البته آسمان اول دنیا، بعد چراغ ها یعنی ستاره ها. این یک زینتی است که الله جل جلاله آسمان اول دنیا را به ستاره ها مزین ساخته است. دیگر البته تزیینم به چند قسم است. تزیینی است که الله جل جلاله در آیه دیگر می فرماید: قل من حرم زینة الله التي اخرج لعباده والطیبات من الرزق قل هی للذین آمنوا فی الحیاة الدنیا. بگو ای پیغمبر صلی الله علیه و سلم که حرام کرده آن زینت ها و آرایش هایی که الله جل جلاله برای بندگان خود کشیده است و هیچ کدامش حرام نیست. اخرج لعباده گفته، یعنی بیرون کرده الله جل جلاله برای بندگان خود اصلا و ذاتا. این همه برای مسلمان است. کافرها به قسم طفیلی از او استفاده میکنند. اینجاست که زینت ها حرام نیست. و حتی در آیه مبارکه دیگر می فرماید که خذوا زینتکم عند کل مسجد. شما بگیرید زینت خود را در هر مسجد، یعنی لباس، خوراک، از اقسام نعمت هایی که الله جل جلاله عنایت کرده است، این حرام نیست. و البته چیزی که در اینجا خطر به وجود می آید، حدیث دیگر او خطرشون چنین بیان فرموده است. در حدیث می فرمایند: من کان فی قلبه مثقال حبة من خردل لا يدخل الجنه. کسی که به اندازه مثقال ذره از کبر در دلش باشه او به جنت داخل نمیشه. قال رجل یا رسول الله صلی الله علیه و سلم. یک مردکه گفت که ای پیغمبر خدا صلی الله علیه و سلم، این رجل یحب ان یکون نعله حسن و ثیابه حسن. یک آدم دوست داره که لباسشون و پایزارشون خوب مزین باشه. قال رسول الله صلی الله علیه و سلم: ان الله جمیل یحب الجمال.
الله جل جلاله حسین و زیباست، زیبایی را دوست دارد. زیبایی خود چیزی بد نیست، الله جمیل است، نو زیبایی بد نیست. خو البته کبر امراش نباشه. نو قال الکبر بطر الحق و غمت الناس. کبر عبارت از این است که یک کسی را به نظر انسان، مطلق انسان را به نظر حقارت میبینی، او کبر است. یا حق میپوشانی، او کبر است. در لباس و در خوراک و در اقسام زینت هایی که البته از راه حلال به دست آمده باشد، در اونجا حرمت نیست، بلکه بهتر است، مزین. نو البته قسم دومیش زینت شیطانی است، چنانچه در آیه مبارکه دیگر می فرماد و زین لهم الشیطان اعمالهم. به این مشرکا مزین ساخته شیطان اعمال بدشان، کفر و شرک و الحاد و کبر و ظلم و قتل و خوند و دزدی و اقسام ها، این به نظرشان مزین ساخته. این زینت شیطانی است. زینت شیطانی اون به صورت قطعی حرام است. زینت رب العالمین که برای بنده ها کشیده شده، نه تنها که بد نیست، بلکه امر است که زینت باید باشه. زینت البته از راه حلال. نو دیگه آیه مبارکه الله جل جلاله آسمان را توصیف میکنه و میفرماد که ولقد زینا السماء الدنیا بمصابیح. الله جل جلاله زین ساخته آسمان اولی دنیا را به چراغ‌ها. البته ستاره ها سه قسم است، سه وظیفه دارند. اولیش این تزیین است که توسط این آیه مبارکه ثابت است. دوم وظیفه ستاره ها راهنمون است که توسط درجه اول ستاره قطب است و ستاره های دیگر هم نیست. و تا تمام اساس تکنیک از ستاره قطب روی کار شده. به عباره دیگر میتونیم گفته که تکنیک قطب نما، بالاخره قبل نما، بالاخره تیاره نما، افل نما، این همه اساسا از می آیه مبارکه کشیده شده که خصوصا ستاره قطب است. قسم سومشان رجوم للشیاطین. وظیفه سومی ستاره ها این است که برای زدن شیطان هاست، با بالا می روند پس زده بشن. نو الله جل جلاله به این وصف معظمه زینت هایی برای دنیا روی کار آوردن، همچنین زینت های مهمش در آخرت است. خود تنها قسم سومی از زینت ها اون موز که به یک طبقه از انسان ها که عبارت از مرداس حرام است و بر زنه ها جائز است. عبارت از لباس ابریشمی و استفاده از طلا و نقره. مهمش این است که اگر کسی این سی چیز در دنیا استفاده میکنه، چون تمام لباس های جنت ابریشم است و تمام ظروف جنت طلا و نقره است، در اونجا باز محروم میمانه. این قسم برای خصوص مردا حرام است، دیگر هیچ قسم زینت ها حرام نیست. امر الله جل جلاله برای بندگان خدا فریده. نو در اینجا میفرماد که ولقد زینا السماء الدنیا، ما مزین ساختیم آسمان دنیا رو به مصابیح، به چراغ‌های ستاره ها، و جعلناها، یک زینت. دومشون وظیفه ستاره ها، گشتاندیم این ستاره ها رو رجوم للشیاطین، سبب رانندگی شیطان ها. حضرت پیغمبر صلی الله علیه و سلم از طرف شب در بیرون صبح ششته بودن، در حدیث میفرماد باز امی ستاره میطور افتید. صحابه گرام گفت که شما در زمان جهل چی میگوید که چی است؟ صحابه کرام برای گفت که ما در زمان جهل پیش از اسلام میگوییم که ستاره یک کسی افتید و بهتون میمونه. پیغمبر صلی الله علیه و سلم برای گفت که نیست، بلکه یک اخگری از ستاره ها ورداشته میشه. شیطان ها که میتور فوت با طرف بالا میره بر استراق سمع اونمو بازده میشه، این می هستن. نو وظیفه دیوش و جعلناها رجوما للشیاطین و اعتدنا لهم عذاب السعیر. ما الله جل جلاله عذاب سوزان جهنم برای همچی مشرکا آمده ساختیم. صدق الله العظیم. اللهم اجعلنا من التوابین ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على